اما یه تفاوت مهم وجود داشت که همین باعث شد که مسیر جیمین عوض شه و این خیلی مهمه. حقیقت سوم، چیزی که از استعداد مهمتره. استعداد قشنگه، مردم استعداد رو دوست دارن، اما چیزی که مهمتر از استعداده تعهده. وقتی که خسته‌ای تعهده که میمونه، وقتی که انگیزه نداری تعهده که میمونه، وقتی که اعتماد به نفست صفره بازم تعهده که میمونه. شاید همین مهمترین تصمیم جیمین بود که مسیرشو عوض کرد. این که تصمیم گرفت به احساسات لحظه‌ایش اعتماد نکنه، بلکه به مسیرش اعتماد کنه. احساسات همیشه حقیقت نیستن. گاهی فقط خستن، گاهی فقط ترسیدن و گاهی فقط دارن امتحانت میکنن. منتظر اعتماد به نفس نباش، ادامه بده. اعتماد به نفس قول میدم که خودش وسط مسیر ساخته میشه. نظر من جیمین موفق نشد چون از بقیه بهتر بود، بلکه موفق شد چون با وجود این فکر که شاید کافی نباشه بازم ادامه داد. و این تفاوت خیلی بزرگیه، خدایی تفاوت خیلی بزرگیه. شجاعت همیشه اعتماد به نفس نیست. گاهی شجاعت اینه که با وجود تردید و ترس هایی که داری بازم حرکت کنی. این شاید مربوط خیلی به پست جیمی نباشه، ولی خیلی دلم میخواد بگمش. من با این جمله یاد اون سکانس هری پاتر توی یادگاران مرگ 2، یعنی قسمت آخر هری پاتر میافتم. اونجا یه حالتی بود که انگار هری پاتر رفته پیش دامبلدور، حالت بهشت و اینا، و دامبلدور یادمه که این جمله رو بهش گفت. یعنی یادمه که این جمله رو من توی هری پاتر شنیدم و حالا بیشتر احساس میکنم که مال این سکانس بود. دامبلدور به هری پاتر گفت که شجاعت این نیست که نترسی، شجاعت اینه با وجود این که میترسی انجامش بدی. اینجا دلم خواسته یادی از اونم بکنم و خاطری که با هری پاتر داشت. اینو یادتون بمونه. تو لازم نیست که باور کنی که کافی هستی، تو فقط باید اینقدر ادامه بدی تا یه روزی بفهمی که بودی، تا یه روزی بفهمی که تو واقعا کافی بودی. شاید به همین دلیلی که این داستان فقط راجع به جیمی نیست و تویی هم که نشستی این ویدیو رو میبینی شاید همین الان حس کنی که یه جای کافی نیستی. البته شاید سوال درست این نباشه که آیا من کافی هستم، بلکه سوال درست این باشه که آیا حاضرم ادامه بدم؟ توی کامنت ها نظرتو حتما بهم بگو، یا اگه دوست داشتی فقط بنویس ادامه تا بدونم اینجا چند نفرن که هنوز با وجود تردیدا دارن ادامه میدن. شاید میشم بشناسمتون. قسمت بعد عجیب ترین داستان قبل از سئول برای کسی باشه که همیشه متفاوت بود، نه به خاطر ظاهرش، نه به خاطر استعدادش، بلکه به خاطر اینکه همیشه متفاوت تر از بقیه فکر میکرد و این تفاوت قبل از اینکه تبدیل بشه به نقطه قوتش گاهی تنهایی میاره. پست بعد قبل از سئول تهیونگ، از دستش ندم چون میدونم که باعث خیلیاتون خبر. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراهم بودین. هر حرفی نظری دارید حتما توی کامنت ها برام بنویسید، مطمئن باشید میخونم و جوابشون رو میدم. ویدیو رو دوست داشتین لایک کردن یادتون نره و همینطور سابسکرایب کردن هم یادتون نره. شما که نمیخواین داستانهای پشت پرده قبل از سئول بقیه اعضای BTS رو از دست بدین، پس سابسکرایب کردن یادتون نره. I love you. Bye bye. You think I'm not? Let me remind you if you forgot.